به الله هم قسم بی مادری درد گران بوده است. سیمای پاک مادر راحت و آرام جان بوده است. توانایی کاری هر نفر با هستی مادر. کسی بی مادر است در زندگانی ناتوان بوده است. خزانه زندگانی گل نماید با دعای او. بهاری زندگانی بی دعای او خزان بوده است. نماند مهر و خرسندی درون خاندان و دل مادر خدایا مهربان بوده است. زی بعد او محبت می میرد در داخل سینه. زی هستیش محبت بر دل ما جاویدان بوده است. جهان بی روی مادر خالی و دل در غم و اندوه، که مادر شادی های قلب و خود همچون جهان بوده است. نباشد نور خاور را سرور قلبی برادر را، کلام قیمتی او بحر ما چون ارمغان بوده است. کسی دردی تو را مانند مادر هیچ نمی فهمد. همه دردی تو از چشمت به چشم او عیان بوده است. نمی دانی پس از یک ثانیه بر سر چی می آید. به یک دم تغییرات زندگانی ناگهان بوده است. خدا از بحر سنجشی من و تو می دهد درد را. همه دردی گران بر بندگانش امتحان بوده است. قناعت کن تو محکم پر هر آنچی بر سرت آید. درون سینه پرسوزی تو عمر فغان بوده است. به الله هم قسم بی مادری درد گران بوده است. سیمای پاک مادر راحت و آرام جان بوده است. توانایی کاری هر نفر با هستی مادر. کسی بی مادر است در زندگانی ناتوان بوده است. الله سبحانه و تعالی مادری برادر و قدر ما و شما جمشید محکم پر رحمت و مغفرت و شایسته جنتش گرداند. الله تعالی به کل اهل بیتشون صبر و طاعت بندگی را نصیب گرداند. الله تعالی اون شیرین های زندگی که مادر ندیدند و فرزندان و اهل بیتشون برساند. و این شعری که در بالا شنیدین در وسیع مادری مهربانی برادر ما و شما که یک چند هفته قبل در سن مبارک 55 سالگی ترک این دنیا کردن بخشیده شده است. دوستان من، از همه شما همچون برادر خواهش میکنیم در حق مادر این دوست ما، مادر این برادر عالی قدر ما یک دعای خیر کنین. الله تعالی کل پدران و مادران نگهبان باشه و گذشتگان را رحمت و مغفرت کند. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.